بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اما بعد، شیخ الاسلام رحمت الله علیه در مناظره عقیده واسطیه که یک مجلس برپا شده بود و در آنجا شیخ الاسلام در حضور تمام علمای امت اسلام از علماهای مذهب امام ابو حنیفه و مذهب امام مالک و مذهب امام شافعی و مذهب امام احمد، در نزد همه آنها عقیده واسطیه خوانده شد و به هر یک جمله که کسی اگر اعتراض بیان میکرد شیخ الاسلام جواب میگفتند و در دو صحبت قسمی از مناظره را برای شما شرح گفتیم. بعد از آن شیخ الاسلام رحمت الله علیه گفتند که ولما جاء فيها وما وصف به النبي صلى الله عليه وسلم ربه في الأحاديث الصحاح التي تلقاها أهل العلم بالقبول، ولما جاء حديث أبي سعيد المتفق عليه في الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله تعالى يوم القيامة يا آدم فيقول لبيك وسعديك فينادي بصوت إن الله يأمرك أن تبعث بعثا إلى النار الحديث. شیخ الاسلام رحمت الله علیه در ابتدای عقیده واسطیه مقدمه کردند. حمد و ثنا به الله تعالی گفتند، سپس گفتند که ایمان آوردن به الله تعالی عقیده فرقه ناجیه این است که ایمان آوردن به الله تعالی و فرشتگان و کتابها و روز قیامت و پیغمبرها و تقدیر نیکی و بدی ایمان مجمل را گفتند و بعد گفتند که از جمله ایمان آوردن به الله تعالی ایمان آوردن با آن که الله تعالی هر وصفی که الله سبحانه و تعالی خود را در قرآن وصف کرده است همان گونه وصف کردن و هر وصفی که پیامبر صلی الله علیه و سلم الله تعالی را وصف کرده همان گونه وصف کردن. در همین مقدمه که گپ شیخ الاسلام بود بعضی ها اعتراض بیان کرد. بعد از آن وقتی که به ذکر آیات ها گذاشتند شیخ الاسلام رحمت الله علیه فقط آیات های را ذکر میکردند که در آن وصف الله تعالی هست، نه همه اون آیات ها رو، یعنی مثال های آوردند که در این وقت همه سکوت کرد. دیگر آیات قرآن که بود کسی کاردار نشد. بنابراین در این جا گفتن که ولما جاء فيها، وقتی که به جای رسیدیم که و ما وصف به النبی صلی الله علیه وسلم ربه، آن وصف هایی که جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم در آن حدیث ها پروردگارش را وصف کردند، در حدیث های صحیحی که مردم اهل علم اون حدیث های صحیح را قبول کرده اند و اینشون حدیث ابو سعید متفق علیه که در صحیح بخاری مسلم آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که الله تعالی روز قیامت به آدم میگوید که ای آدم، حضرت آدم میگوید که لبیک و سعدیک میگوید فینادی بصوت، الله تعالی با آواز ندا میکند. الله تعالی تو را امر میکند که آن شخصیت هایی که به دوزخ می روند جدا کنی از آنهایی که به جنت می روند. الحدیث یعنی الی آخر الحدیث دیگر، یا اینکه اکمل الحدیثه، حدیث را خوان تقدیری کلام. اگر وجهی دلالت آوردنی شوید از آیات یا از قرآن، همه آیات را ذکر کردنی نباشد یا حدیث را همش را ذکر کردنی نباشد، در آخرش الآیه الحدیث میگوید، یعنی که الی آخر الآیه الی آخر الحدیث یا که اکمل الآیه دیگه. خب وقتی که همین حدیث آمد، این حدیث ما در عقیده واسطی شرح دادیم. سألهم الامیر هل هذا الحدیث صحیح؟ ببینید سوالهای مردم امت، یعنی اینقدر سوالهای مشکل نیست، سوالهای عقیدوی نیست. اگر من در دو مناظره امیر چند سوال داد، سوالهاش سوالهای عقیدوی نیست. امیر پرسید آیا این حدیث صحیح است؟ یعنی هر یک انسانی که در همین مجلس نشسته است حق دارد که سوال دهد، اعتراض بیان کند. سألهم، امیر آنها را پرسید، یعنی مشایخ دولت، علما، مفتی های و قاضی ها را پرسید، شیخ های معتبر دولت را پرسید که این حدیث صحیح است؟
امیر پرسید که هل هذا الحديث صحیح؟ آیا این حدیث صحیح است؟ آنها را پرسید. فقلت نعم فی الصحیحین. من گفتم که بله این در صحیحین است، یعنی در صحیح بخاری مسلم است. ولم یخالف فی ذلك احد. در همین جا یگان کس مخالفت نکرد، یعنی یگان کس یگان چی نگفت. و احتاج المنازع الى الاقرار به. آنهایی که همراهی من کشاکشی داشتند و جدال داشتند، آنها مجبور شدند اقرار کنند. دیگه آخه یگان جای دروغش نیست. و وافق الجماعت علی ذلك. تمام جماعت بر همین موافقت کرد. وطلب الأمير الكلام في مسألة الحروف والصوت لأن ذلك طلب منه. اینچنین امیر امر کرد که طلب کرد که در مسئله حرف و صوت سخن کنم، یعنی درباره حرفی الله تعالی و صوت آواز الله تعالی، چون که همین مسئله از امیر طلب شده است که ابن تیمیه را پرسید که در این همین مسئله چی میگوید. فقلت هذا الذي يحكيه كثير من الناس عن الإمام أحمد وأصحابه أن صوت القارئين ومداد الصحف قديم أزلي كما نقله مجد الدين ابن الخطيب وغيره كذب مفترى لم يقل ذلك أحمد ولا أحد من علماء المسلمين لا من أصحاب أحمد ولا غيرهم. وقتی که امیر پرسید که در مسئله آواز و حرف، یعنی وقتی که قاری قرائت میکند، قرآن قرائت میکند، قرآن سخن الله است، لیکن حرف هایی که تلاوت شد الحمدلله رب العالمین، اینجا هم حرف ها تلاوت شد هم آواز. همین آیا مخلوق است یا نیست، یا سخن الله است یا نیست؟ همین مسئله را وقتی که پرسید گفتم که آن حکایتی که بسیار مردم از امام احمد و از اصحاب امام احمد نقل میکنند که گویا آواز قاری ها و رنگ صحیفه ها قدیمی ازلی هست، چخیلی که مجد الدین ابن خطیب و غیرش این را نقل کرده است، کذب مفترا، این دروغ است و بافته شده است. لم یقل ذلك احمد، این سخنها را احمد نگفته است. یعنی امام احمد نگفته است که آواز قاری ها رنگی که قرآن را نوشته شده است در صحیفه ها در مصحف ها، همین رنگ ها قدیم گفته، هیچ کس نگفته است. قدیم یعنی ازلی یعنی از ازل هست. حالا وقت و زمانه نبوده. وقت کی پیدا شد؟ تمام وقت پیدا شد که وقتی که الله تعالی زمین و آسمان آفرید و با آسمان آفتاب و ماهتاب و شب و روز، وقتی که آفرید وقت پیدا شد. تا این وقت ازل بود، یعنی پیش از وقت. امام احمد و پیروانش نگفت است که آواز قاری ها ازلی قدیم و این چنین رنگی که با آن رنگ قرآن نوشته شده است ازلی قدیم نگفت است. ولا احد من علماء المسلمین، یگان عالم های مسلمان ها هم این سخن را نگفته است. لا من اصحاب احمد ولا من غیره، نه از شاگردان احمد نه از شاگردان دیگر امام ها، هیچ کسی از علما این سخن را نگفته است. و اخرجت کراسا قد احضرته مع العقیدة فیه الفاظ احمد، و یک دفتری را برآوردم که همراهی عقیده واسطیه در مجلس آورده بودم، در آن لفظهای احمد است، یعنی سخن امام احمد است. مما ذکره الشیخ ابو بکر الخلال فی کتابه السنه عن الامام احمد، یعنی این سخنهایی که از آن امام احمد است، سخنهایی بود که شیخ ابو بکر خلال در کتاب سنتش از امام احمد روایت کرده بود. و ما جمعه صاحبه ابو بکر المروذی من کلام الامام احمد. و این چنین سخنهای احمد که در نزد من در دفتر حضور داشت، آن جمع آوریه که صاحب امام احمد ابو بکر مروزی از سخنهای امام احمد جمع کرده بود. دوست امام احمد بود، سخنهای امام احمد را در یک دفتر جمع کرده بود. و کلام ائمه زمانه و سایر اصحابه، و این چنین کلام امامهای زمان امام احمد و دیگر
اصحاب امام احمد در آن جمع شده بود که ان من قال لفظی بالقرآن مخلوق فهو جهمی. کسی که گوید که لفظی من با قرآن مخلوق است گوید وی جهمی است. برادرای عزیز، قرآن مخلوق نیست. مثلا پیامبر صلی الله علیه و سلم مخلوق هستند، اما قرآن مخلوق نیست. وی سخن الله است، وی صفت الله تعالی است. قرآن کلام الله است، نازل شده از الله است، از آسمان. غیر مخلوق نیست قرآن. خب بعضی آدم ها وقتی که قرآن مخلوق گویم، امام احمد گفتن که من قال القرآن مخلوق فهو جهمی. کسی که گوید که قرآن مخلوق است گفت و جهمی است، جهمی کافر است. بعد جهمی ها چیکار کردند؟ قرآن مخلوق نمی گفتند، لفظی من با قرآن مخلوق می گفتند، یعنی آوازی من مخلوق است می گفتند. با همین یک نوعی رهایی بود. گویا که من چی را در نظر داشتم؟ آواز خودم را که این آوازی من مخلوق است. گفته آواز را می گفتند لیکن آوازی من با قرآن. بعد امام احمد و دیگر عالمان گفتند که لفظی بالقرآن مخلوق، کسی که گفت که لفظی من با قرآن مخلوق است گفت و جهمی هست. و بعضی ها همون وقت ها بودند شخصیت هایی که بعد توقف کردن. ما در مسئله قرآن توقف میکنیم، یعنی قرآن مخلوق هم نمیگوییم، غیر مخلوق هم نمیگوییم و ما توقف میکنیم. گفتن که امام احمد گفتن که الوقفی جهمی، گفتن وقفی جهمی هست. ببینید برادرای عزیز، ما چقدر به علما محتاج هستیم. مردم عوام وقتی که آدم ها به دو گروه تقسیم شود، یک گروهش گوید که قرآن مخلوق گوید، یک گروهش گوید که قرآن مخلوق نیست گوید، با یک گروهی نو پیدا شده گوید که ما در این مسئله توقف میکنیم گوید. مردم عامه گویا آدم هایی که توقف کردن پرهیزگارتر می نمایند. یعنی ما با علما همه وقت محتاج هستیم که برای ما همین خیل شخصیت ها، همین خیل فتنه ها را کشایند. بنابراین بعضی علما میگن که الفتنه اذا اقبلت عرفها العلماء. فتنه وقتی که روی می آورد، آمده ایستاد است از دور، عرفها العلماء، علما میدونند. و اذا ادبرت عرفها العامه. فتنه تمام شد و گشته رود، بعد عامه میفهمید است که وای فتنه بود است و ما نفهمیدیم. گفته بعضی فتنه ها پیدا میشه در بعضی کشورها 20 سال فعالیت میکند، ثانی با از بین نیست و نابود میشد. برای چی؟ برای که باطل است. یک پیدا میشد نویگری، هیچ کس نگفته که قول ها مردم دومی همی ها رو میگیرند، چیزی نو گفت، فلانی را عیبش را گفت. میبینید که با بدی مدت زمانه از بین میرود. این فتنه بود. وقتی که آمده ایستاده بود، علما گفتن که این فتنه است. وقتی که رفت عامه فهمیدن که این فتنه بود است. بعد رفتنش بعد میفهمن. بنابراین امام احمد رحمت الله علیه که این فتنه ها که اکثریتش در زمان امام احمد پیدا شد، بنابراین امام احمد بسیار سخن کرده است در مسئله علم عقیده نسبت دیگر امام ها. برای آنکه امام های پیشتر، امام ابو حنیفه، مالک، شافعی که از امام احمد پیشتر زندگی کردند، در زمانه آنها فتنه کمتر بود. برای چی؟ برای آنکه زمانه آنها به زمانه پیغمبر صلی الله علیه و سلم نزدیک بود. برادرای عزیز، زمانه پیغمبر صلی الله علیه و سلم و زمانه تابعین فرق داشت بین هم دیگر. بنابراین حضرت انس میگن که انکم لتفعلون اعمالا هی ادق فی اعینکم من الشعر كنا نعدها على عهد رسول الله صلی الله علیه و سلم من الموبقات. شما یک عملهای را اجرا میکنید که در نظر شما از تار موی هم باریکتر است. هیچ گپی ندارد در نظر شما.
کننا ما باشیم صحابه های پیامبر صلی الله علیه وسلم نعدها على عهد رسول الله صلی الله علیه وسلم من الموبقات. ما این عملهایی که در نظر شما مثل تار موی هست در زمان رسول الله صلی الله علیه وسلم از جمله عملهای مهلکات به هلاکت رساننده حساب میکردیم. ببینید منم زمانی مایه بینید، فرزنداتون رو بینید، سبحان الله اینها چی میشد، حال نبیرگان ما چی میشد به این فتنه های به این دنیا، آینده دینداری آنها چی میشود. الله المستعان. خب امام احمد رحمت الله علیه و شاگردانشان و یک چند علمایی که در عصر امام احمد زندگی کردن همه آنها گفتند که لفظی بالقرآن مخلوق، کسی که اگر ان من قال لفظی بالقرآن مخلوق، کسی که گوید که لفظی من با قرآن مخلوق بود فهو جهمی و جهمی است، و من قال غیر مخلوق فهو مبتدع، و کسی که گوید که لفظی من با قرآن مخلوق نیست گفت و مبتدع هست. ببینید وقتی که مثلا گوید که کسی که گوید که لفظی من با قرآن مخلوق گوید و جهمی گوید، حقیقی باشد لفظی من با قرآن غیر مخلوق گوید اگر وای مبتدع است، میگم بدعتکار است. یعنی این خیلی سخنها نبود، باید بنده مسلمان از این خیلی سخنها خودداری کند و القرآن کلام الله منزل غیر مخلوق گوید. قرآن سخن الله است، نازل شده از آسمان است، غیر مخلوق گوید. قرآن غیر مخلوق گوید تمام. قلتو، شیخ الاسلام رحمت الله علیه باز گفتن که قلتو و هذا هو الذي نقله الاشعری في كتابه المقالات عن اهل السنه و اصحاب الحديث. این آن است که امام اشعری در کتاب مقالاتش از اهل سنت و اصحاب حدیث نقل کرده است. یعنی همین سخن امام احمد را ابوالحسن اشعری نقل کرده است. ابوالحسن اشعری در سه مذهب حیاتش را تقسیم کردن ممکن است. اول معتزلی بود، بعد از آن مذهب اشعری که امروز اشعری ها و ماتوریدی ها در همین عقیده هستند همین مذهب پیدا کرد. یعنی از مذهب معتزلی ها یا جهمیه ها یک مذهبی خوبتری در نظر خودش نزدیکتر به قرآن و سنت اختراع کرد و بعد در آخر حیاتش از این عملش دست کشید و همین کتاب مقالات را نویست و این کتاب ایبانه را نویست و انشاءالله در یک صحبت الهیده همین کتاب ها تهمت نیست و همین کتاب ها را مؤلفش ابوالحسن اشعری بودنش را بیان میکنم. دلیل ها را فقط از سخن های اشعری ها میبیارم، نه از شیخ الاسلام ابن قیم. شیخ الاسلام بسیار محقق هستند. وقتی که محقق گفته میشد در نظر اول شیخ الاسلام تیمیه و ابن قیم شاگردشان می آید. اینها محقق هستند، یک سخن تحقیق میکنند. یعنی مثلا گفته شود که همین کتاب ایبانه آیا از آن امام اشعری هست یا نه، بعضیا میگن که تهمت است، همین تحقیق میکنن آیا همین کتاب از آن امام اشعری هست یا نه، همین به حق میرسونن و حقیقت بیان میکنن که نه این از آن اشعری نیست تهمت است، یا اینکه ها این از آن اشعری هست میگن. مثلا شیخ الاسلام تیمیه بسیار آدم عادل بودن، بسیار آدم مثلا حقگوی و عدالتگوی بودن، هیچگاه مثلا سخن ضعیف را صحیح نمی گفتن. شیخ الاسلام میگن که ابوالحسن اشعری در چند جاهای کتابایشون از ابوالحسن اشعری نقل میکنن، میگن که ابوالحسن اشعری در کتاب مقالاتش در کتاب ایبانش گفت. من اینجا بینید شیخ الاسلام نقل کردن. لیکن ما انشاءالله یک درس الهیده میکنیم برای اثبات همین کتاب‌هایی که پیش از وفاتش ابوالحسن اشعری طبق عقیده سلف نوشته رفت و از عالم گذشت، برای دلیل‌ها برای اثبات همین کتاب که همین کتاب‌ها رو همین مؤلف ابوالحسن اشعری نوشته است. فقط اشعری‌ها این که سلفی‌ها تهمت کردن اشعری نگشته از عقیدهش، در همه عقیده خودش وفات کرده است میگویند.
لیکن هستن علمای اشاعره که اثبات کردگی هستن، میگن که در حقیقت این کتاب ابوالحسن اشعری نوشته است، گفته اقرار میکنم. انشاءالله در یک صحبت علاقیده دلیل ها رو برای شما ذکر میکنیم. خب شیخ الاسلام در اینجا گفتن که و هذا هو الذي نقله الاشعری في كتاب المقالات عن اهل السنه و اصحاب الحديث. این است، یعنی همین سخنی که الان از امام احمد نقل کردیم، کسی که گوید که لفظ من با قرآن مخلوق است گفت وای جهمی است، و کسی که غیر مخلوق گفت وای اهل بدعت است. انا همین سخنها رو ابوالحسن اشعری در کتاب مقالاتش از اهل سنت و اصحاب حدیث ذکر کرده است، روایت کرده است. و قال انه یقول به، مهمش این است، ابوالحسن اشعری گفته است که انه یقول به، من هم همین در همین اعتقاد هستم. گفته است یعنی کسی گوید که لفظ من با قرآن مخلوق است گفت وای جهمی است، کسی گوید که لفظ من با قرآن مخلوق نیست گفت وای بدعتچی است. قلت، شیخ الاسلام رحمة الله علیه میگه فکیف بمن یقول لفظی قدیم، پس چی باشد حال آن آدمی که لفظ من قدیم است میگوید. فکیف بمن یقول صوتی غیر مخلوق، پس چی باشد سخن آن آدمی که میگوید که آواز من غیر مخلوق میگوید. فکیف بمن یقول صوتی قدیم، و چی باشد حال کسی که میگوید آواز من قدیمی، سخنش باطل است. لفظ من قدیم گپی دروغ است، برای اینکه لفظ انسان محدث است، پیدا شده است و ما خود ما پیدا شده هستیم. آواز ما مخلوق است. کسی که گفت که صوتی غیر مخلوق، آواز من غیر مخلوق گوید، من همراه شما صحبت دارم، این آواز من است، همین آواز من غیر مخلوق گفت، این بسیار سخنی منکرتر است از آن که در بالا گذشت. صوت من، آواز من غیر مخلوق، چی آواز من صفت الله نیست؟ آخر آواز من مخلوق است. الله تعالی میگه که الله تعالی شما را آفرید و ما تعملون، عملهای شما را که آفرید الله تعالی آفرید. این سخن ما، عملی ما است، عملی ما را الله تعالی آفرید است. یا اینکه صوت قدیم، آواز من قدیم، این گپ غلط است. صوت انسان قدیم نیست. ونصوص الإمام أحمد في الفرق بين تكليم الله بصوت وبين صوت العبد كما نقله البخاري صاحب الصحيح في كتاب خلق أفعال العباد وغيره من أئمة السنة. ونصوص امام احمد موجود است در فرق بین سخن الله تعالی با آواز و بین آواز بنده. برادرها فرق کنید. الله تعالی وقتی که سخن کرد با آواز، و سخن الله تعالی رو حضرت موسی شنیدن، حضرت آدم علیه السلام شنیدن، حضرت پیامبر ما علیه السلام شنیدند، این فرق میکند از اینکه ما هم آواز داریم، آواز بنده. آواز بنده از آواز الله تعالی فرق میکند. این امام بخاری در کتاب خلق و افعال العباد، یک کتاب الهیده نوشته است امام بخاری. همین کتاب‌های بخاری همش با سند است. خلق و افعال العباد، پیدا شدنی کارهای بنده ها، یعنی کارهای بنده ها پیدا شدگی هست. همین کتابی بود که امام مزی، جمال الدین مزی، شاگرد شیخ الاسلام تیمیه رحمة الله علیه، در دمشق درس میگفتن که با امر بعضی مشایخ اشاعره جمال الدین مزی را بردن حبس کردن برای همین کتاب بخاری درس دادگیش. حالا بسیار آدم ها، من در درس ها بارها برادرها تکرار کردم، وقتی که ما یک عقیده را بیان میکنیم، یک قول را بیان میکنیم، میگم که مثلا سخنی نو یا سخنی نو پیدا شده یا جمله‌های نو پیدا شده، و امام بخاری که پیدا شده بودن. ما چیزی نگفتیم غیر آنی که امام بخاری گفته است، و پیشتر از امام بخاری صحابه های و تابعین و تبع تابعین گفته. سخنهای ما را از کتاب ها برآورده نقل کرده ایستادیم به شما، یگان چی از پیش خود نگفتیم و هیچ کس ما رو مجبور هم نکرده است. در بعضی اعتقادهای مردمی و غیر مردمی همین خیل قولها هست که گویا آنهایی که در دولت‌های عرب خواندن، اونا وظیفه دار هستند که شریعت بیان کنند. اگر بیان نکنند یگان شرمنده میکند آنها را، یا
پول میگیرن از دولت‌های خارج. این گپ‌ها تهمت و دروغ محض است. یگان کس پولم نداده است، یگان کس مجبورم نکرده است. دیگر وظیفه دار هست هر آدمی که علم گرفته است امانت اگر حس کند باید همین چیزای به مردم رساند. دیگر چیزی نیست برادران. خب بعد از آن شیخ الاسلام رحمت الله علیه گفتند که و احضرت جواب مسئله كنت سئلت عنها قدیما. و این چونین جواب یک مسئله را که پیشتر پرسیده شده بودم وی را هم آوردم. یعنی به بعضی سوالها شیخ الاسلام جواب می نوشتن، همون جواب را هم نسخهش را آوردم. فی من حلف بالطلاق، درباره آن آدمی که قسم خورده است به طلاق. این یک بدعت است، یعنی قسم خوردن به طلاق. اصلا باید قسم به نام الله تعالی شود. زن طلاق قسم خوردن، فرزندم وفات کند طلاق، این گونه قسم های نادرست است. و فی مسئله الحرف و الصوت، این چونین در مسئله صوت و حرف، یعنی حرف و صوت آواز یا سخن الله تعالی و آواز الله تعالی درباره همین چیزا. و مسئله الظاهر فی العرش، و این چونین مسئله بالا بودن الله تعالی در عرش. فذكرت من الجواب القديم في هذه المسألة، در این مسئله من همون جوابهای قدیم هم ذکر کردم و تفصیل القول فيها، و در این مسئله ها تفصیل قول را ذکر کردم، یعنی قول مجمل نگفتم، قول وسیع‌تر را ذکر کردم. و ان اطلاق القول ان القرآن هو الحرف والصوت او ليس بحرف ولا صوت كلاهما بدعه. در همون کتاب من گفتم که البته اطلاق قول یعنی مطلق سخن کردن، اینکه قرآن وای حرف و آواز است یا اینکه نه حرف است و نه آواز است گفتن، هر دوشم گپای بدعت است گفتن. حدثت بعد المئة الثالثه، بعد 300مین عصر هجرت پیدا شد، یعنی بعد 300 سال وفات رسول الله صلی الله علیه و سلم پیدا شد. فهمیدید؟ یعنی همین سخنها، قرآن آواز و حرف، قرآن عبارت از حرف است و از آواز است، یا نه لیس بحرف ولا صوت، قرآن نه حرف است و نه آواز. همین گپ ها بعد 300 برآمد. گفتم و قلت هذا جوابی، این از جواب من، یعنی در این مسئله. وكانت هذه المسألة قد أرسل بها طائفة من المعاندين المتجهمة ممن كان بعضهم حاضرا في المجلس. و این مسئله را پیشتر یک گروهی از دشمنان ما، یعنی ضدهای ما، آنهایی که به ما ضدیت داشتند، از شخصیت‌هایی که به آرای جهمی بن صفوان تأثیر گرفته بودند، یعنی می شود گفت جهمی، همونها برای ما این مسئله را فرستانیده بودند که بعضیشان در همین مجلس حاضر بودند. فلما وصل الیهم الجواب اسکتهم، وقتی که این جواب ما را شنیدند، یعنی جواب آنها را سکوت کنانید، دیگر خاموش شدند. و كانوا قد ظنوا انی ان اجبت بما في ظنهم ان اهل السنه تقوله حصل مقصودهم من الشناعه. بعضی همون آدم هایی که همین سوال فرستانیده بودند گمان کردند که من جواب میتیم با اون جوابی که آنها گمان میکردند که اهل سنت و جماعت چنین میگوید. واقعا بعضی آدم ها به اهل سنت و جماعت عقیده تفویض و بعضی عقیده ها رو نسبت داده، میگن که مذهب سلف این است میگن، لیکن اصلا اون مذهب سلف نیست. وقتی که همین خیلی فکر کرد، اگر من به سؤال آنها طبق آن گمانی که آنها کردن جواب میدادم، مقصود آنها از شناعت من، از شرمنده کردن من حاصل میشد. و این عجبت بما یقولونه هم حصل مقصود من الموافق. اگر من طبق جواب آنها جواب دیم، مقصود آنها از دیگر جهت حاصل میشد که من با آنها موافقت کردم. فلما اجیبوا بالفرقان،
وقتی که با فرقان جواب داده شدند الذي عليه اهل السنه وليس هو ما يقولونه هم ولا ما ينقلونه عن اهل السنه، وقتی که جواب داده شدن با فرقانی که آن از سخن اهل سنت و الجماعت، نه آنی که آنها میگفتند و نه آنی که آنها از اهل سنت اعتقاد میکردند. یعنی جواب غیر منتظر با آنها وقتی که داده شد دیگه سکوت کردند. اذ قد یقوله بعض الجهال، همون عقیده ای که آنها فکر میکردند که اهل سنت همین گپ را میگوید، بعضی جاهلا همین گپ را میگفتند، وقتی که یعنی جواب را شنیدن بهیتوا لذلک، یعنی دیگر بی جواب موندن و خاموش موندن. و فیه، در جواب من آمده است که ان القرآن كله کلام الله حروفه و معانی، لیس القرآن اسما لمجرد الحروف ولا لمجرد المعانی. شیخ الاسلام رحمت الله علیه گفتن که در همون بیانشان جوابشان قرآن همش سخن الله است، حرفهایش و معناهایش، نه اینکه قرآن نامی فقط مجرد حرف باشد. یک دنیا حرفها جمع شده است، الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیه، حرفها جمع شده است. یعنی قرآن اسمی همین حرفها نه، فقط مجرد همین حرفهای نامش قرآن نه. ولا لمجرد المعانی، نه معناهاش نامش قرآن و لفظهای حرفها نه، بلکه القرآن كله کلام الله، قرآن همش سخن الله تعالی است. و قلت فی ضمن ذلك، برای چه همین گپا پیدا شد برادرها؟ برای چه همین خیل یعنی مسئله در دور صحابه های خیل گپ نبود قرآن مخلوق است یا نه؟ آخر اینها در زمان کدام خلیفه کتاب های یونانی قدیم ترجمه شد به زبان عرب؟ کی میگوید؟ مأمون. شیخ الاسلام رحمت الله علیه گفتن که لعل الله لا یغفر لمأمون، شاید الله تعالی گناه مأمون رو نبخشد. یک استاد ما وقتی که این سخن شیخ الاسلام تیمیه رو ذکر کردن، یک جزایری بچه اعتراض بیان کرد که این به حدیث سخن شیخ الاسلام به حدیث پیامبر صلی الله علیه وسلم زید برآمد که پیامبر صلی الله علیه وسلم گفتن که یک آدم، در یک حدیث صحیح آمده است که یک آدم صالح یک آدم طالح را فقط در منکر و در گناه دیده نصیحت میکرد است، نکن این کار گناه را. بیچاره دیگه مبتلای همون گناه است میکرده است. بعد یک روز گفته است که الله تعالی گناه تو رو نمیبخشد. بعد الله تعالی غضب میکنند، من هذا الذي يتعالى على الله، این کی است شخصی که از نام الله تعالی گپ میزند، مقصد به صفتی که الله تعالی همون صفت را خلافش را دارد. الله تعالی ان الله یغفر الذنوب جمیعا، الله تعالی تمام گناه ها را میبخشد. شرک هم اگر توبه کند انسان در دنیا میبخشد، تمام گناه ها را میبخشد. کفر میبخشد در آخرت و کسی خواهد. چه خیلی که در صحیح بخاری ثابت است یک مردی کافر را بخشید الله تعالی. یعنی این آدم گفت که الله تعالی نمیبخشد تو را گفت. و شیخ الاسلام ابن تیمیه یا مأمون الله تعالی نمیبخشد گفته. این سخن شیخ الاسلام ضد حدیث است. گفته وقتی که اعتراض بران کرد، بعد استاد شیخ عبدالمحسن القاسم حفظه الله گفتن که شیخ الاسلام نگفتن که الله تعالی به گناه مأمون را نمیبخشد، شاید نبخشد گفتن. برای چی؟ برای آنکه کتاب‌های یونانی قدیم را ترجمه به زبان عربی کرد. مردم عرب یعنی از منطق بیخبر بودند. اهل کلام، آن شخصیت‌هایی که برای چی آنها اهل کلام نامیده شدند؟ برای آنکه در یک مسئله ها سخن کردند که باید انسان سخن نکند. مردم گذشتگان سخن نکرده. این چیزای عادی. من حاضر اگر اگم در بین ما مردم عامی باشد یا
یک مسلمانی نو از اسلام باخبر شده باشد حیران میشد همین سخنها. لفظی من با قرآن مخلوق و حرف هم مخلوق نیست و حرف هم مخلوق است و آواز چی حرف مخلوق باشد آواز چی آواز مخلوق است یا نه حرف آواز کلام لغت معنا این گپا برای چی تو فرمان الله رسان شریعت به ما بیان کن گفتنش ممکن حکمت های شریعت نازکی های شریعت محاسن الشریعت نیکی های شریعت مقاصد الشریعت مقصد شریعت بیان کن مغز شریعت بیان کن این چه سخنهایی است گفتنش ممکن واقعا راست میگوید لیکن همین سخنهای اهل بدعت گفتیم در کتاب ها در آمده است دیگر ما مجبور هستیم که به طالب علمان به شاگردان این چیزای بیان کنیم تا اینکه فردا یک اهل بدعت همیشه سخنهای پهن کند رد زند. یعنی البته این امانت بر ذمه شما هم میگذرد برادر. این فقط یک شنیدن و یک ساعتتان به عبادت فقط گذراندن نیست با مسئولیت های خود را دارد. برای همین هم آنها اهل کلام نامیده شدند. حتی مثلا علم کلام امام شافعی گفتنگی هستند که نظرت فی الکلام من به علم کلام نظر کردم مقصد دیده برآمدم دیدم که آدم عاقل و زیرک به علم کلام حاجت ندارد لا یحتاج الیه الذکی شخص ذکی زیرک به علم کلام حاجت ندارد ولا یفقهها البلید شخصی گرنگ نمیفهمد شخص بیفهم شخص گرنگ نمیفهمد علم کلام آدمی عاقل حاجت ندارد. بنابراین بعضی علما به ابو یوسف نسبت میدن که العلم بالکلام جهل والجهل بالکلام علم علم کلام را ندانستن علم است و دانستن جهل است. برای چی؟ برای آنکه یک علم کلام چی است برادر؟ علم کلام هم خیلی علم است که علم منطق علمی است که میگویند که درست فکر کردن چیزها. اگر نحو برای درست تلفظ کردن جمله ها باشد علم نحو، علم صرف برای درست ترجمه کردن و درست فهمیدن کلمه ها، علم نحو برای ترتیب دادن جمله ها و درست قرائت کردن جمله ها که در نتیجه جمله درست ترجمه کرده میشه. اگر ما وکلم الله موسی تکلیما گوییم دیگر معنا میدهد، وکلم الله موسی تکلیما گوییم دیگر معنا میشه. این نحوی تغییرات نحوی شد در اینجا. وکلم الله وکلم الله یعنی کلام ظاهرا هم تغییر یافت باطنا هم ترجمهش تغییر مییابد. این نحو است. همین گونه علمی کلام فکرانی را درست میکند. میگم مثلا علمی کلام همین چی است؟ این مثلا آدمی اگر ما بفهم اگر یک آدمی دیهاتی یک آدمی بی سواد گویم که این چی است میگه این فنجان است میگه یعنی پیاله هست میگه مثلا تمام. لیکن عالم اهل کلام این چی است گویم میگه که این یک چیزی هست که از شیشه ساخته شده است یا از صفال ساخته شده است و برای نوشیدن استفاده میشود. گاه ها با دست راست گاه ها بعضی انسان ها با دست چپ می نوشند و تشنگیشان می شکند. گفته یک دنیا سخنهایی که با یک عباره های با وزنین فهم و مشکل فهم بیان میکند که چیزی آسان دشوار کرده میفهمد. همین چیز عمر را گذراندن است، ضایع کردن وقت است. این چیز برای کی در کار است؟ این برای اهل باطل در کار است. برای چی؟ کلامی مقصد وزنین است، عامی نمیفهمد. وقتی که عامی میگوید که آخر الله تعالی ولا تشرکوا بالله شیئا گفته است، شریک نبیار با الله تعالی چیزی را گفته است. گوید این گپی ساده واضح روشن فهمو مبین برای همه بیان کرده شده فهمو است. این نه تو شخصی عامی هستی. معنای این خیلی است. گفته با یک علم کلام و فلسفه میفهماند که وای بیچاره هیچی نمیفهمد.
دیگه یکی از راه‌های ضد قرآن و ضد سنت برآمدن این همین علم کلام استفاده بردن. بنابراین اهل بدعت بسیار استفاده میبره علم کلام را. کسی که مثلا قرآن و سنت خواند و تفسیر خواند و همین ساده ترجمه کند حاجت به این ندارد. یا رسول الله صلی الله علیه وسلم موش بر روغن افتید چیکار کنیم؟ گفته در مسجد سوال دادم. پیامبر صلی الله علیه وسلم میگه اگر روغن مایع باشد موش هم پرتایید و روغن هم پرتایید دیگر. موش مرده به همون روغن هم اونجاش آمیخته شده است. موش اگر به روغن جامد افتد، روغن شخ شدگی یخ کردگی، موش گران پرتایید و آن اطراف موشنده بودگی روغن هایی که موش رسید همونجاهای گران پرتایید و باردوقی مادش استفاده برید افتد. چی سخنی نافهمایی دارد؟ فقه فهم یکان جای مشکلی نداره. در صحیح بخاری از حدیث این سخنها به همه فهما هست. سخنهای فهما روشن است. انا همین گونه درباره عقیده هم حدیث ها صحیح آمدگی است. یا رسول الله من میخواهم همین کنیزک خود را آزاد کنم. گفتم که به همون کنیزک من این الله تعالی در کجا هست؟ گفت که در آسمان است. با دستش اشاره کرده. من کی هستم؟ انت رسول الله صلی الله علیه و شما پیامبر الله هستی؟ گفتن که اعتق فانها مؤمنه، آزاد کن که مؤمن بوده است. چی جایی همین یک حدیث عادیه گیریم و اهل کلام و فلسفه در آریم و نه اینجا الله در آسمان نیست گوییم. دخترچه گفت پیامبر صلی الله علیه و سلم اگر خطا میکرد انکار میکردن، برعکس پیامبر صلی الله علیه و سلم اقرار کردن و شهادت به ایمانی همین دخترچه دادن. فهمیدید برای چی علمی کلام اینا پیدا کردن؟ وقلت في ضمن الكلام لصدر الدين ابن الوكيل لبيان كثرة تناقضه وأنه لا يستقر على مقالة واحدة. در ضمن سخنهایم به صدر الدین ابن الوکیل بود، اونجا یک آدم دیگر غیر کمال الدین، گفتم که تو گفتم در همین سخنها تناقض بسیار داری. تناقض چی؟ تناقض در یک جای دیگر خیلی گپ میزنی، در یک جای دیگر خیلی رئیس شهر برآمد کرد یه روز در ابتدای برآمدش گفت که سبب خودکشی کمبغلی است. گفت در انتهای سخنش گفت که من گفت در دولت‌های پیشرفته هم کشتار و خودکشی از دولت ما دیده زیادتر است. این دلالت می‌کند که سبب خودکشی فقر نیست. گفت همین خیلی سخن خوانده رفت است، هیچ کی اعتراض به اون نمی‌کنه. هیچ کی نمی‌فهمدم در یک مقاله در یک برآمد یک دو سخن به هم دیگر زید. این تناقض میشد. و گفتم که ابن الوکیل همین صدرالدین ابن الوکیل بسیار در کلامهاش تناقض دارد و انه لا یستقر علی مقاله. یک سخن به نمی ایستاد، یک سخن میگه دید که در اینجا شکست خود دیگر جای دیگر مسئله میگه و اینما یسعی فی الفتن و التفریق بین المسلمین. فتنه و سبب میشد، سعی و کوشش برای فتنه انگیزی میکند، بین مسلمان ها جدایی میکند. مقصد شریعت برادرای عزیز یگان عالم اهل سنت و الجماعت، عالم حقیقی فتنه اندازی نمی کند. میخواهد امت اسلام جمع باشد. لیکن این فرقه ها را یهودا ساختند تا اینکه مسلمان ها را با همدیگر شکنیم. وقتی که مسلمان ها در یک مجلس می نشینند به همدیگر ضد می شوند، این بر فایده اسلام است، بر فایده دشمنان اسلام است. من مثال در زندان بودیم، سبحان الله مردم در زندان به دو تقسیم میشن، مردم دیندار و مردم دزد. یعنی به این دزد میدارد حتی آدمی که ماشین قطعی یک قصه زده پرتافت است و هم دزد حساب میشه، برای اون که اکثریت اهل زندان دزدا هست از جنایتکارها. دیگر با دویم گروه همه دیندارا هست. ماه مبارک رمضان بود، سبحان الله آفتاب در چشم نمایان است. یک گروهی از مسلمان ها افطار میکردن، یک گروهی مردم تقویم ها را نگاه میکردن،
به غروب آفتاب منتظر می شدند. دزدهای بیچاره حیران ماندند. میگن حزبی ها دهان شکاییدند. حیران میشدن و تقریبا میدیدن که حالی 25 دقیقه هست این مردم دینداره که با دین حبس شدن آفتاب ایستاده از دهان شدن و بیچاره با مردمی همون دزدها رحم هم می آمد که اونا چیکار کردنشون نمیدونست آیا به اینها اقتدا کنند، چون که اینها آدم های دیندار هستن، شبها تهجد میخوانند، روزها مثلا در قرآن خوانی و در عبادت و در ذکر هستند، مانند دزدها دزدی و فریبگری و قماربازی و نرکمانی نیست آخر عادت آنها. کی رو پیروی کنند بیچاره ها گرنگ می شدن و یک گروه دیگرش دهان نکشاده می ایستاد تا غروب آفتاب. بعد مثلا سوال شد که حضرت فلانی ها دهان نکشادن چیکار کنیم؟ اونها در گمراهی هستند و اونهایی که می خوردن باز دیگرهای تحقیر میکردن که اونها در گمراهی هستن، اونها مانند شیعه ها هستن، یعنی دهان نمیکشن. یعنی همین فتنه ها مقصود دشمنای اسلام است که میخواهند که همیشه فتنه ها شود بین مسلمان ها. مسلمان های کم در یک مسجد میدونن با یک جنگ و جدال میبراین از مثلا یک مسئله تحیات مسجد یا یک مسئله دیگر، جنگ و جدال. مقصدی دشمنان اسلام همین است، لیکن مسلمان باید به مقصد عالی شریعت بازگردد. مقصد عالی شریعت اجتماع کلمه ها به همدیگر جمع شود. فهمیدید؟ به همدیگر اختلاف نباشد. الله تعالی ضد اختلاف است، پیامبر صلی الله علیه و سلم ضد اختلاف است. مقصود شریعت ضد اختلاف است. خلاصه گفتن که این ابن الوکیل، صدرالدین ابن وکیل بسیار فتنه میکند و در مسئله جدا کردن مسلمان ها سعی و کوشش میکند. عندي عقیدة لشیخ ابن البیان، لشیخ ابی البیان. من در نزد من گفتن شیخ الاسلام تیمیه یک عقیده هست از آن ابوالبیان فیها، در همون کتاب آمده است که ان من قال ان حرف من القرآن مخلوق فقط کفر. در همین کتاب آمده است که کسی گوید که یه حرف قرآن مخلوق گوید کافر میشه. درست از گپش. کسی گوید که یه حرفی از قرآن مخلوق گوید کافر میشه. وقد کتبت علیها بخطک، ای صدرالدین ابن وکیل، در بالای همین عقیده، در بالای ورقش مقاومش با خط تو نوشته شده است که ان هذا مذهب شافعی، انا همین است مذهب شافعی و ائمه اصحاب، امام های مذهب شافعی، یعنی اصحاب امام شافعی، امام های مذهب شافعی را سخنهایش انا همین است که کسی که گوید که یه حرفی از قرآن اگر مخلوق بود او کافر است و انک تدین الله بها، تو با در آنجا نوشتگی هستی که تو الله تعالی را با همین اعتقاد میکنی، یعنی تو الله تعالی را با همین اعتقاد عبادت میکنی. فاعترف بذلك، اعتراف کن. شیخ الاسلام تیمیه قصدیان در نزد همون قدر علمای و مشایخ و فضلای و مفتی های و قاضی های در نزد جاینشین خلیفه امیر اعتراف کن ان من قال ان حرف من القرآن فقد كفر. اعتراف کن. فاعترف بذلك فانكر عليه شیخ کمال الدین زملکانی ذلك. وقتی که اعتراف کرد کمال الدین زملکانی اعتراض بیان کرد به ابن وکیل، یعنی اونو علاقه بین خودشون جنگ سر کردن. چه خیلی گفت تو مقصد این سخنها رو میگویی. فقال ابن الوکیل، ثانی ابن الوکیل گفت که هذا نص الشافعی. بعض آدم ها برادرای عزیز علم دارند، کتاب میخوانند، وقتی که در کتاب ها میخوانند مثلا یک عالم حنفی باشد، انصاف داشته باشد، اطلاعی وسیع داشته باشد، تمام کتاب های امام ابو حنیفه،
متقدمین از اصحاب امام ابو حنیفه، علمای برجسته امام مذهبی امام ابو حنیفه را خواند، بسیار چیزها رو درک میکند، دریافت میکند. همین گونه اونهایی که در مذهب مالک و شافعی و احمد هستند. هذا نص شافعی گفت بعد ابن الوکیل. من چیکار کنم گفت با کمال الدین زملکانی؟ این سخن شافعی هست. آخر نص امام شافعی گفت است که کسی یک حرفی را از قرآن اگر مخلوق گفت و کافر میشد گفت است. و راجعه فی ذلك مرارا فلما اجتمعنا، چند مراتب یعنی بین آنها صحبت شد، همین گونه کشاکشی کردند. فلما اجتمعنا فی المجلس الثانی، وقتی که مجلس دوم شد، یعنی این مجلس عقیده واسطیه 3 مجلس دوام کرده است. وقتی که مجلس دوم شد، ذکر لابن الوکیل ان ابن درباس نقل في كتاب الانتصار عن الشافعي مثل ما نقلت، فلما كان في المجلس الثالث أعاد ابن الوكيل الكلام في ذلك. وقتی که مجلس دوم بود، ذکر لابن الوکیل، برای ابن الوکیل ذکر کرده شد که ابن درباس نقل کرده است در کتاب انتصار از شافعی مثل آن نقلی که یعنی ابن وکیل کرده است. وقتی که مجلس سیوم شد، ابن وکیل همان سخنانش را تکرار کرد. یعنی این سخنها ضد مذهب اشعری هست. برادران، سخن شافعی، آخه شافعی در عقیده سلف هستند، در فقهی که اجتهاد کردند. پیروانشان چی؟ پیروانشان اکثریت پیروان مذهب شافعی در عقیده در مذهب اشعری هست، در فقه مذهب شافعی است. چخیلی که اکثر علمای حنفی در عقیده ماتوریدی هست، در فقه مذهب حنفی را قبول دارد. در عقیده مذهب ماتوریدی را قبول دارد. ماتوریدی بعد چند صد سال امام ابو حنیفه به دنیا آمدند. فقال الشيخ كمال الدين لصدر الدين ابن الوكيل قد قلت في ذلك المجلس للشيخ تقي الدين انه من قال ان حرفا من القرآن مخلوق فهو كافر فأعاده مرارا. فغضب هنا شيخ كمال الدين غضبا شديدا ورفع صوته. شیخ کمال الدین زملکانی این یگانه عالمی بود که اگرچه بزرگسال بود، شیخ الاسلام تیمیه وقتی که 29 ساله بودند به شیخ الاسلام ثنا گفته بود، 60 ساله بود، گفته بود که مثل شیخ الاسلام عالمی نیست گفته بود. و وقتی که شیخ الاسلام مثلا سخت معامله میکردند و به شدت غلطی آنها رو بیان میکردند، بعد دشمن گشت. لیکن در همین مجلس از سبب واقعا عالم کلام بودنش جانشین خلیفه کمال الدین زملکانی را قاری کتاب عقیده واسطیه کرد. عقیده واسطیه را کمال الدین زملکانی میخواند. یگان کس اگر اعتراض داشته باشد به شیخ الاسلام اعتراضش بیان میکرد، سوالش شیخ الاسلام به وی جواب میکرد. خودی کمال الدین زملکانی اگر اعتراض داشته باشد به شیخ الاسلام مراجعت میکرد. خلاصه در اینجا بین شیخ کمال الدین زملکانی و صدر الدین ابن وکیل جنجال سرخیست. گفت که تو گفت در مجلسی گذشته به شیخ تقی الدین یعنی شیخ الاسلام تیمیه، یکی از لقب‌های شیخ الاسلام تقی الدین. شیخ الاسلام این لقب گفتن که من این لقب بعد میبینم، لیکن افسوس که با همین لقب مشهور شدم. گفتن یعنی تا تقی الدین ابن تیمیه ننویسند جدا نمیکرد مردم، برای آنکه باباش مجد الدین بود، با دیگر ابن تیمیه ها بود، بعد مجبور بودن که تقی الدین ابن تیمیه نویسن. اصلی این خیلی لقب ها این نام نیست، یعنی صدر الدین، تقی الدین، نور الدین، مصلح الدین، صلاح الدین، اینا لقب است و این لقب ها تا 400 سال اسلام نبود. بنابراین با همین چیزا نام گذاشتن فرزندان نادرست است، مکروه است، برای اینکه این اسم نیست، این لقب است و بعضش به این لقبات تغییر نمیگیرد. محی الدین، زنده کننده دین، یا مصلح الدین، اصلاح کننده دین، حالا که و یک آدم فاسق و فاجر است مثلا. یعنی این لقب ها نام باید راست باشد. بنابراین پیامبر صلی الله علیه و سلم که اصدق الاسماء الحارث
و الهمم گفتن. راسترین نام ها حارث، شدگار کننده. نساؤکم حرث لکم، هر یک آدم شدگار کننده است. حارث شدگار کننده. حمام فکر کننده، هر یک آدم فکر میکنه. بنابراین پیامبر صلی الله علیه و سلم دیگه این نام ها نام های راست است. یا عبدالله هم نام راست است، بنده الله. لیکن خیر الله، رحمت الله، اینا نادرست است. برای اینکه همین بنده رحمت الله هست مگر، یا همین بنده خیر الله هست. نام ها باید تزکیه نداشته باشد، تعریف نداشته باشد در ضمنش، تزکیه نداشته باشد، خود سفید کنی، یعنی دلالت به ثنا و این چیزا نداشته باشد. نام راست باشد، لقب هم نباشد مانند این خیل. تو در مجلسی گذشته به تقی الدین گفتی که به شیخ تقی الدین ببینید کمال الدین زملکانی یک عالم کلانی اشعری ها هست، لیکن آداب رو رعایت کرده ایستاده است. گفته ایستاده است که تو در مجلسی گذشته لشیخ تقی الدین، به شیخ تقی الدین گفتی. من امثال سیوطی اشعری هست برادرها، امام سیوطی، ما احترام میگذاریم، کتاباشو میخوانیم. کتابای سیوطی بینید، علامه شیخ تقی الدین گفته شیخ الاسلام تیمیه در عقیده موافقت نمیکند به شیخ الاسلام تیمیه، لیکن وقتی که در دیگر مسئله ها سخنهای شیخ الاسلام نقل میکند، علامه شیخ تقی الدین ابن تیمیه گفته میگوید. ابن حجر عسقلانی در مدرسه شیخ الاسلام تعلیم نگرفت، مذهب شافعی هست در فقه، در عقیده، یعنی میل به سوی اشعری ها دارد. لیکن علامه احمد ابن تیمیه میگن، یا شیخ مثلا صاحب کتاب عمدة القاری شرح صحیح البخاری بدرالدین عینی حنفی هست، دفاع از شیخ الاسلام تیمیه میکند. عالم گفته سخنهاش نقل میکند، عالم باید همین گونه باشد. من کمال الدین زملکانی هم شیخ الاسلام تیمیه کافر نگفته است، تو به شیخ تقی الدین همین گونه گفته است. احترام شیخ به جا آورد، احترام علما واجب است، دوست داشتن علما واجب است. انه من قال ان حرفا من القرآن مخلوق فهو کافر فعاده مرارا فغضب هنا. تو در صحبت گذشته به شیخ کمال الدین و شیخ تقی الدین چنین سخنها را گفت وقتی که او تکرار کرد گشته سخنهایش را، فغضب شیخ کمال الدین غضبا شدیدا. و شیخ کمال الدین زملکانی غضبی سخت کرد و رفع صوت، آوازش بلند کرد و قال هذا يكفر اصحابنا المتكلمين الاشعرية. این گفت دوستان ما علمای متکلم اشعری ما را تکفیر میکند با این سخنش، برای که اشعری ها میگن که قرآن مخلوق است، میگن با یک طریقه میگن که یعنی سخن صدرالدین ابن الوکیل اگرچه ویم اشعری هست لیکن شافعی هست، زید برآمد به دیگر شافعی ها. این گفت اصحاب ما را تکفیر کرده ایستاده است، علمای متکلمین اشعری ما را. ببینید یعنی اصحابنا المتکلمین الاشعریه گفت، اشعری های ما متکلمین ما را تکفیر کرده ایستاده است. این صدرالدین الذین یقولون، آنهای مکی میگن که این حروف القرآن مخلوقتون. ببینید من امام های اشعری ها میگن که حرف های قرآن مخلوق است، مثل امام الحرمین، مانند امام حرمین جوینی رحمت الله علیه میگفت که حرف های قرآن مخلوق است. میگفت یعنی باید اعتراف کند اشعری ها همین خیلی اعتقاد دارند. و غیر امام حرمین دیگر علمای هم با میگفتن امام حرمین. برای چی امام حرمین؟ در حرم می نشستند. یک عالم اهل سنت بزرگ سال هستند، الله تعالی به عمرشان برکت دهد، استاد ما هستند، میگن که برای چی امام حرمین گفته شد؟ برای اون که در دو حرم گپ میزد، میگن درس میداد نمیگن و گپ میزد. میگن مقصد اگر بهترین راه این
تعلیم قرآن و تعلیم حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم است. انسان همون وقت سلامت میماند که هم سخن الله گوید، سخن پیامبر صلی الله علیه و سلم گوید، و آن سخن‌هایی که از همین سخن‌ها استنباط شده است و بسیار گپ نزنند. بعضی داملاها 2 ساعت امر معروف میکنه، یک آیت یک حدیث نمیگویند، اگرچه معنای گپ بعضینده معنای گپ درست باشدند، لیکن بهترین کار سخن الله و رسول گفتند. سلامت بمانید، برای آنکه اینش سخن الله است که اگر اعتراض داشته باشه مرحمت با الله تعالی اعتراض بیان کنه. اینش سخن پیامبر صلی الله علیه و سلم است. من هیچ چیزی نگفتم از پیش خودم، من کسی نیستم که از پیش خودم سخن کنم. این حروف القرآن مخلوقه. من علماهای اشعری ها میگفتند که حرف های قرآن مخلوق است. و ما نصبر علی تکفیر اصحابنا. و در همینجا گفتند که ما به تکفیر اصحاب ما صبر نمی کنیم. گفتن ابن کمال الدین ابن زملکانی. وقتی که کمال الدین زملکانی گفت که این علمای اشعری ها را تکفیر کرده است، فانکر ابن الوکیل انه قال ذلك. ابن وکیل انکار کرد، من گفت آقای تکفیر نکردیم. و قال ما قلت ذلك. من نگفتم که ابو مثلا امام الحرمین جوینی و دیگر عالمای اشعری ها کافر نگفتم. و انما قلت من انکر حرفا من القرآن فقط کفر. من فقط همین قدر گفتم که کسی یه حرفی از قرآن رو انکار کنه کافر است گفتم. فرد ذلك علیه الحاضرون. حاضرون هم رد کردن که راست میگوید، فقط همین کسی که حرفی از قرآن رو انکار کند کافر میشد. گفت جوینی کافر نگفت، امام حرمین اشعری ها را کافر نگفت، گفته دیگرها هم رد زدن. و قالوا ما قلت الا كذا و كذا. گفتن که تو چیزی نگفتی غیر این که این گپا را گفتی. و قالوا ما ينبغي لك ان تقول قولا و ترجع عنه. و گفتن که تو حق نداره که یک سخنگویی با هم سخنت برگردی. و قال بعضهم ما قال هذا. بعضهم فکر این گپ نگفته است. فلما حرفوا قال ما سمعنا قال هذا. وقتی که تغییر دادن همین خیر سخنها کردن، بعضی گفتن که ما نشنیدیم که یگان کسی تکفیر کرده باشه. حتی قال نائب سلطان، حتی نائب سلطان که واحد یکذب و آخر یشهد. یک کس دروغ میگوید، یک کس شهادت میتید. و شیخ کمال الدین مغضب. شیخ کمال الدین غضبناک است. اگر مغضب خوانیم یعنی اسم فاعل غضبناک است. مغضب به غضب آورده شده است، اسم مفعول. یعنی شیخ کمال الدین غضبناک بود. فالتفت الى قاضی القضات نجم الدین شافعی. پس کمال الدین زملکانی به سوی قاضی القضات نگاه کرد. قاضی القضات این لفظ نادرست از در حق مخلوق ها استفاده بردنش از روی احترام توحید نیست، برای آنکه قاضی القضات این الله تعالی هست. لیکن همین لفظ جاری بود. قاضی القضات مقصد قاضی یک ناحیه نه، قاضی یک شهر نه، بلکه قاضی که در بالای تمام قاضی ها کلام باشد همین لقب داده می شد. مثلا قاضی مکه هست، قاضی مدینه هست، قاضی نجد است، قاضی بغداد است، قاضی عراق است، قاضی بصره هست، مثلا کوفه است، قاضی مصر است. بر بالای همین قاضی ها یک نفر اگر قاضی باشد همون قاضی القضات می گفتن. یعنی در بالای قاضی ها قاضی هست، قاضی کلام. فالتفت التفات کرد، نگاه کرد که کمال الدین زملکانی به سوی قاضی ها نجم الدین شافعی یستصرخه للانتصار علی ابن الوکیل. یعنی طلب میکرد که بیا علیه ابن وکیل یاردم تا آخر طرفی ما را بگیر، حیث کفر اصحاب آخر علمای اشعری را تکفیر کرده ایستاده است. فقال القاضی نجم الدین ما سمعت به هذا. نجم الدین قاضی گفت که من نشنیدم که او عالم های اشعری را کافر گفته باشد. فغضب الشیخ کمال الدین. شیخ کمال الدین با غضب کرد و قال کلاما لم اضبط لفظه. یک گپای گفت که لفظش در خاطرم نیست، میگن شیخ الاسلام تیمیه، الا ان معناه، فقط که معنای گپی قاضی کمال الدین زملکانی این بود که ان هذا غضاضة علی الشافعی، این عار است، این عیب است، یعنی منقصه. وقتی که
همین سخنها را به شافعی نسبت داده می شود، این عیب است، یعنی نسبت داده نقص به امام شافعی هست. و عار علیهم ان ائمتهم یکفرون ولا ینتصر لهم، عالمای مذهب شافعی تکفیر کرده می شود لیکن هیچ کسی طرفگیری نمی کند، این عار است، این عیب است. گفته همین معناها و گپ زد کمال الدین زملکانی. گفتم ولم اسمع من الشیخ کمال الدین ما قال فی حق القاضی نجم الدین، لیکن من نشنیدم از کمال الدین آن سخنی که در حق قاضی نجم الدین گفت. و استثبت غیری ممن حضر، از دیگر آدم ها پرسیدم که چی گفت، هل سمع منه فی حق شیخ، آیا شنیدی که کمال الدین زملکانی در حق نجم الدین شافعی قاضی آن چی گفت؟ فقالوا لا، من نشنیدم گفت. لكن القاضي اعتقد أن التعبير لأجله ولكنه قاضي المذهب ولم ينتصر لأصحابه. لیکن قاضی اعتقاد کرد که گویا که ابن وکیل او را تحقیر کرده باشد برای آنکه قاضی مذهب است. ولم ينتصر لأصحابه، مذهبی اصحاب علمای مذهبی شافعی را طرفداری نکرد. گفته کمال الدین یعنی او را عیب کرد. از مضمون سخن کمال الدین زملکانی همین قدر فهمید که یعنی مرا در نظر دارد. گفت او ان شیخ کمال الدین قصد او بدعلی، مقصد شیخ کمال الدین این من هستم. گفت او فغضب قاضی القضات نجم الدین، قاضی القضات هم غضب کرد. خیلی عالمای هم دیگه مخلوق هستند، خطاگی میکنم. غضب کرد و قال اشهدوا عنی عزلت نفسی، یعنی کمال الدین زملکانی که چی گپ است؟ گفت مذهب شافعی تحقیر کرده میشد وقتی که قاضی نجم الدین فهمید که از کلام زملکانی گویا نجم الدین علمای مذهب شافعی را دفاع نکرد، یاردمی مذهب نداد. بعد غضب کرد و گفت که اشهدوا علی انی عزلت نفسی، شهادت دهید، شاهد باشید، گواه باشید که من خود را از وظیفه قاضیگی عزل کردم، یعنی برکنار کردم و استعفا داد. و اخذ یذکر ما یستحق به تقدیم، بعد شروع کرد که ذکر میکرد که من سزاوار بودم اول استحقاق و چی حقوقیت ها، چی استحقاق داشت، یعنی چی حق و حقوقی داشت و چی منزلت و مرتبه داشت. همین چیزای ذکر کرد که من سزاوار به این هستم، سزاوار به آن هستم. گفته همین خیلی درباره خودش کمتر سخن کرد، لیکن پیش از این خود را از وظیفه آزاد کرد. و عفته عن التکلم فی اعراض الجماعه، و درباره پاک بودنش درباره سخن کردن در آبروی جماعت، یعنی من یگان مراتبه در حق علما و در عرض آنها سخن نکردم. گفته همین چیزها رو به مردم بیان میکنه. و یستشیع بنایب سلطان فی ذلک، و گاه طلبی شهادت میپرسید از نایب سلطان، از امیر میپرسید که در حقیقت من یگان بار شنیدی که مثلا یگان عالم شافعی یا اشعری رو تحقیر کرده باشم یا انکار کرده باشم و بی‌آدابی کرده باشم نسبتش. گفته او را همچون شاهد گاه از وی شهادت میپرسید. بعد از آن من گفتم که میگن شیخ الاسلام و قلت له کلاما، من برای همین قاضی نجم الدین یک کلامی رو گفتم، مضمونش این است که تعظیمه، مضمون سخنی من این است که تعظیمی همین شیخ، یعنی شیخ نجم الدین رو من بزرگ شمردم. و استحقاقه لدوام المباشر فی هذا الحال، یعنی تو حق داری که وظیفت دوام تی در وظیفت بردوام شی. شخصی با آداب بود شیخ الاسلام رحمت الله علیه و یک عالم مذهبی شافعی بود. گفتن که تو حق داری که در وظیفت بردوام باشی و تو آدمی بزرگ هستی. مضمون کلام این که من برای او ثنا گفتم و او را بزرگ شماریدم. گفتم در همین قدر کفایتی میکنیم. والله اعلم. صلی الله وسلم علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.